درود دوست عزیز، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال اشرف رویا قسمت 5 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. اشرف چاقو رو با دست نیسان میکشه بیرون و بهش میگه برو اینجا نمون. نیسان خودشو میرسونه به ماشین نعمت و نعمت ازش میپرسه مرد یا نه. نیسان میگه من نمیدونم. چیدم آمبولانس خبر میکنه. اشرف زخمشو میگیره و بلند میشه و راه میفته. آدمای نعمت نیسانو میارن به سوله و نعمت میگه خواهر من چرا آخه اون آهنگو نخوندی؟ تمام این اتفاقات تقصیر توه. الان من چیکار کنم؟ تمام کسایی که مسبب مرگ برادرم شدن رو دونه دونه بکشم؟ دلم خنک میشه؟ نیسان میگه خواهرمو ول کن. منو به جاش بگیرین. افرام داره ناراحتی میکنه و نعمت دستور قتل نیسانو میده. اشرف میاد و همه آدمای نعمت رو میکشه و نعمت میگه داریم بازی میکنیم نه؟ اشرف میگه نه من هیچ وقت بازی نمیکنم، بقیه رو بازی میدم. تو در سطح من نیستی. نیسان میپره روی نعمت که چی از جون خواهرم میخواستی؟ اشرف میگه ولش کن بذار بره. بعدم زنگ میزنه که یکی رو بفرستین اینجا و تمیزکاری کنن. قدیر تونسته نظر برادرای دیگرم جلب کنه و اونا دارن از کار اشرف پیش یعقوب بابا شکایت میکنن. یعقوب بابا به قدیر میگه اشرف رو پیدا کن و امشب بیاین رستوران مصطفی با هم شام بخوریم. چیدم از دور وایساده و میبینه که آدمای اشرف نیسان و اشرف رو با خودشون بردن. میره اداره و همه چی رو برای عاطف تعریف میکنه. سردار میاد و دوباره سراغ افرا رو میگیره و میگه باید پیداش کنی و بیاریش توی کلانتری. چیدم به نیسان زنگ میزنه و میگه معلوم هست داری چی کار میکنی؟ نیسان میگه چاره‌ای نداشتم جز چاقو زدن بهش. اونا میخواستن افرا رو بکشن. چیدم میگه یه مشکل بزرگتر داریم. پدر اون پسر جواهر داره تحقیق میکنه. باید افرا رو بفرستی اینجا برای بازپرسی. تو قبل از دزدیدنت میخواستی یه چیزی بگی. نیسان میگه وقتی رو در رو شدیم برات تعریف میکنم. افرا میاد از نیسان میپرسه صدای ضبط شده رو نمیخوای به چیدم بدی؟ نیسان میگه میدم، قرار نیست که مخفیش بکنم. دکتر اشرف داره زخمشو پانسمان میکنه و گردالم سرش داد بیداد میکنه و دکتر میگه خوب جایی چاقو زده. اشرف میگه خودم نشونش دادم. نیسان میخواد بیاد پیش اشرف که گردال میره دستشو میگیره و استنتاقش میکنه که چرا بهش چاقو زدی؟ نیسان میگه اون آدما دنبال شماها بودن. از جون ما چی میخواستن؟ همش تقصیر شماهاست. اشرف میگه نیسان بیا داخل. نیسان ابراز ناراحتی میکنه و میگه تو به خاطر من توی این وضعیت قرار گرفتی. اشرف هم به خاطر رفتار گردال ازش معذرت خواهی میکنه. گردال به خواهرش میگه باید تحقیق کنیم ببینیم که این دختره کی و از کجا اومده. کم مونده بود که اون دختره چیدم هم ما رو به فنا بده. نیسان میگه ما قراره همینجوری اینجا بمونیم. فکر میکنم اگر برگردیم خونمون بهتر بشه. اشرف میگه باید فعلا اینجا بمونی. سعی دارم که تمومش کنم. اگر تو بری برات نگران میشم. نیسان میگه چرا باید برای من نگران بشی؟ اشرف میگه این همه بلا سرت اومده، متوجه نیستی؟ نیسان میگه منم زندگی خودم و محله خودم و دوستای خودم رو دارم. اینجور چیزا برای تو مفهومی نداره؟ نمیشه که دائم زندگی همو به خطر بندازیم و بیایم همدیگر رو نجات بدیم. اشرف میگه معلومه که مفهوم داره. اینکه کی برای کی چی کار میکنه مهم نیست. مهم اینه که الان زنده ایم. نیسان میگه اصلا شاید ماشین بهمون بزنه. تو میدونی آرامش یعنی چی؟ اشرف میگه تو دنیا دنبال آرامش بودن حماقته. چون که این دنیا پر از خیانت و شهوت و جنگه. نیسان میگه تو مثل سیاهچاله میمونی. برای من از خیالات حرف بزن. قدیر توی لابی هتل نیسان رو میبینه و باهاش احوال پرسی میکنه و متوجه میشه که شبا اونجا آهنگ میخونه. بعدم میاد پیش اشرف و میگه یعقوب بابا منو فرستاده که تو رو ببرم و با همدیگه صحبت کنیم. راجع به نیسان سوال میپرسه و اشرف میگه یه مدت اینجا میمونه. نعمت رفته پیش پدرش و نصرت به اشرف زنگ میزنه و میگه حالا که دختره رو گرفتی جنسامو باید پس بدی. اشرف میگه از جنس خبری نیست چون که دختره رو خودم اومدم گرفتم، بهم تحویل ندادن. برو از دخترت بپرس. قدیر عصبانی میشه و میگه ما میخوایم تنش رو از بین ببریم. تو آتیش بیار معرکه میشی؟ چطور قراره که حل بشه؟ اشرف میگه آتیشی این وسط نمیمونه. خیالت راحت باشه. نصرت سر دخترش داد و بیداد میکنه و نعمت میگه من میخواستم بکشمش. اون دختره نتونست.
نصرت میگه دیگه نباید توی کارهای من دخالت کنی و آبرومو جلوی همه بردی. اون کسی که با عزت ارتباط داشت توی گروه یتیما بود و صدا کن بیاد. نعمت به قدیر زنگ میزنه و میگه بابا میخواد ببینتت. ایرماک به نیسان و خواهرش سر میزنه و وقتی که نیسان میگه ما لباس نداریم میگه یه کاریش میکنیم. نصرت قدیر رو صدا کرده و ازش میخواد که باهاش شراکت کنه و قاچاق مواد مخدرش توی استانبول رو به عهده بگیره. میگه حالا که دشمنمون مشترکه کارمونم مشترک باشه. قدیر میگه درسته که میونم با اشرف خوب نیست ولی ما کار قاچاق انجام نمیدیم. اگر بابا یعقوب بشنوه برام خیلی بد میشه. من جنساتو برات میارم تو هم با ما کاریت نباشه. موضوع شراکت رو هم دیگه پیش نکش. عکس عزت رو نگاه میکنه و میگه اگر میخوای کار اشرف رو تموم کنی باید اول بال و پرش رو بشکنی. باید گردال و فاروق و مسلم رو از بین ببری. یعقوب بابا و اشرف و قدیر میان به بازار محلی قدیمی و همه کسبه بهشون احترام میذارن و اونا میرن به رستوران مصطفی. نیسان و ایماک رفتن لباسای نیسان رو آوردن و نیسان میگه شماها همیشه همینطوری حرف اشرف رو گوش میدین؟ چون به نظر میرسه که خیلی شخصیت محافظه کاری داره. در مقابل همه اینطوریه؟ ایرماک لبخند میزنه و نیسان میگه شرمنده فقط کنجکاو شدم. ایرماک میگه آقای اشرف از آدمایی که زیاد کنجکاون خوشش نمیاد. نیسان میگه شما بین این همه مرد چیکار دارین میکنین؟ بهتون بر نخوره ها ولی خب خیلی باهوشین. ایرماک میگه اینا خانواده من هستن. در ضمن گردالم برادرمه. نیسان خیلی تعجب میکنه و میگه آخه به آقا گردال میخوره که خیلی دیوونه باشه. همون موقع گردال به خواهرش زنگ میزنه و میگه قضیه نیسان رو شکار کردی پشت گوش ننداز. نیسان ادامه میده که بچه‌ها هم زیاد مشتاق نیستن که اینجا اجرا کنن بعد از آخرین حادثه‌ای که پیش اومد. ایرماک میگه فردا خبرشون میکنیم و باهاشون صحبت میکنیم. بابا یعقوب اشرف و قدیر رو صدا کرده که بینشون صلح برقرار کنه و میگه اگه من فردا نباشم و یکی از شما رئیس بشه نمیخوام بینتون اوقات تلخی باشه. اشرف بهتره که توی مسیر تاریک قدم بر نداری که 40 تا آدمم نتونن تو رو از اونجا بکشن بیرون. بهتره با برادرات مشورت کنی. اشرف میگه من نمیخوام برادرامو توی شرایط سخت قرار بدم. یعقوب بابا میگه نزدیک بود که قدیر اینا رم بکشن. قدیر میگه کاش اول با ما مشورت میکردی. ما همه جوره پشتت هستیم. اشرف میگه اگر همچین بلایی سر تو بیاد من جلوت وای میستم قدیر نه پشتت. یعقوب بابا از این بحث ناراحت میشه و میگه اینطوری با هم بحث نکنین. من یه پام لب گوره با هم دیگه آشتی کنین. دست بدین و قول بدین که اگر یکی از شماها رئیس شد اون یکی کمکش کنه و دست راستش باشه. اشرف و قدیرم مجبور میشن که قول بدن و یعقوب بابا به اشرف میگه حالا که اینطوریه جنس اینا رو پس بده بره. اوضاع اینقدر متشنج نباشه. قدیرم سعی میکنه که فضا رو آروم کنه. تو هم که دختره رو گرفتی. اشرف میگه چرا میخوایم اوضاع رو آروم کنیم بابا؟ یعقوب میگه به خاطر اینکه از جنگ میترسیم. اگر خون و خون ریزی بشه دولت میفته دنبالمون. کسی هم که از این موضوع سودی نمیبره. اشرف میگه باشه بابا هر چی که تو بگی. یعقوب بابا دوباره میپرسه بین تو و این خواننده چیزی هست؟ اشرف میگه نه بابا چیزی نیست. مصطفی رستوراندار میاد میگه یکی از کارکنانمون یه مشکلی داره. لطفا مشکل اونم حل کنی. یعقوب بابا از اشرف و قدیر میخواد که همدیگر رو بغل کنن و جلوی در ظرفشور رستوران میگه من یه نوه دارم که اون مواد مخدر جابجا میکنه و به حرف من گوش نمیده. یعقوب بابا کارش رو به اشرف میسپره. آدم ایرماک اطلاعاتی که از نیسان به دست آورده رو به ایرماک میگه. اشرف میره جلوی خونه پیرزن و میبینه که نوش داره با چند تا پسر نوشیدنی میخوره. دست دختره رو میکشه و با پسرها هم درگیر میشه و کتکشون میزنه. به دختره هم میگه بریم توی خونتون. دختر داد و بیداد میکنه که تو کی هستی؟ اشرف ازش میپرسه این جنسا رو از کی میگیری و برای کی داری کار میکنی؟ منو مادر بزرگت فرستاده. چرا اینقدر این زن رو ناراحت میکنی؟ تو حق نداری که با فروش مواد ناراحتش کنی. دختر میگه من دنبال حق نیستم. میخوام زندگی خوبی داشته باشم. من که به زور نمیفروشم به بچه‌ها. میخوان مصرف نکنن. اشرف از گذشته خودش برای دختر تعریف میکنه و راضیش میکنه که اسم فروشنده مواد رو بهش بگه و کارتش رو بهش میده و میگه فردا بیا هتل.
وقتی که برمیگرده توی هتل، نیسان رو توی لابی میبینه و دعوتش میکنه به اتاقش و نیسان میگه من یکم شراب میخورم. بعدم زخم اشرف رو پانسمان میکنه و جای چاقوهایی که روی بدنش هست رو میبینه. دستیار چیدم بهش خبر میرسونه که ایرماک داره راجع به نیسان تحقیق میکنه. چیدم میگه اگر اشرف عکس بچگی نیسان رو ببینه میفهمه که اون رویاست. باید یه کاری کنی که چیزی دست ایرماک نمونه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. بعد از اینکه نیسان زخم اشرف رو پانسمان میکنه یکم با هم گپ میزنن و راجع به همدیگه رویا بافی میکنن و نظر میدن. چیدم به نیسان پیام میده که باید حتما فردا افرا رو بفرستی اینجا. بعدم میره توی اتاق عکسا میشینه یه جعبه رو باز میکنه و یاد خاطراتش با اشرف میفته که یک روزی که تولدش بوده یه ست جواهر بهش هدیه داده بوده و وقتی که میخواسته به گردنش بیاویزه گردنش رو بوسیده بوده و بهش گفته بوده خیلی قشنگ شد. زیباترین دستیار دنیا. تولدت مبارک. ولی چیدم انتظار شنیدن عنوان دستیار رو نداشته. صبح نیسان افرا رو به عنوان اینکه میخواد بره دانشگاه با آدمای اشرف میفرسته ببرنش مترو. اشرف به تیم گردالینا میگه شما باید برین یکی به اسم تولگا خوشتیپ رو برای من بیاری. یه عده زن و مرد اومدن هتل و از اشرف خواهش دارن که به حرفشون گوش بده. تیم موسیقی نیسان هم اومدن هتل و با ایرماک جلسه دارن و راضی نمیشن که اونجا کار کنن. وقتی که اشرف میاد داخل و متوجه میشه میگه خب بریم. یکی از دوستای نیسان هول میشه و میگه ما هم داشتیم همین صحبتو میکردیم که چه روزایی بریم سر صحنه. آخه هر روز نمیتونیم اجرا داشته باشیم. اشرف میگه لازم نیست که هر روز اجرا کنیم. بعدم ایرماکو با خودش میبره. دوستای نیسان به خودشون میان و میبینن که کار توی هتل رو قبول کردن. اشرف الیفو به ایرماک معرفی میکنه و میگه توی هتل یه کاری بهش بدین. چیدم افرا رو میاره پیش سردار و شروع میکنن ازش بازجویی کردن. چیدم هم همراه سردار الکی شروع میکنه به فشار آوردن به افرا. افرا میگه من چیزی ندیدم و همچین کاری نکردم. قسم میخورم که اون روز من دانشگاه بودم. دوستان میتونن شهادت بدن. بعد از رفتن افرا سردار به چیدم میگه این دختره داره دروغ میگه چون که اون روز اصلا نرفته بوده دانشگاه. اشرف میره با اون زن و مردایی که اومده بودن و ازش کمک میخواستن صحبت میکنه و متوجه میشه که اونا هم از تولگا شکایت دارن که جلوی مدرسه به بچه هاشون داره مواد میفروشه. بهشون خاطر جمعی میده که به این مورد رسیدگی کنه. گردال و فاروق و مسلم میرن دفتر رئیس تولگا و اونجا عکس عزت رو روی میز میبینن و میگن ما از طرف اشرف اومدیم. اون مرد میگه این جنسا مال نصرت خانه که توی استانبول پخش میشه. گروه گردال به مرد میگن ما تو رو میبخشیم ولی باید این تولگا خوشتیپ رو به ما بدی و ببریم. افرا توی کلانتری به خواهرش زنگ میزنه و چیدم ازش گوشی رو میگیره و به نیسان میگه یه مشکل دیگه ای هست. از طرف اشرف دارن راجع به تو تحقیق میکنن. آدم ایرماک عکسای نیسان رو براش میاره و عکس بچگی نیسان هم داخلشه. عاطف دستیار چیدم هم اونورتر نشسته و داره میپادشون. بعدم به چیدم خبر میده و چیدم میگه تا اون عکسا رو نگرفتی بر نگرد. گروه گردال تولگا رو آوردن پیش اشرف و اشرف هم داره ازش سوال جواب میکنه. اونم میگه این جنسا مال عزت بوده و داره توی ترکیه پخش میشه. اشرف به شرط اینکه دیگه نبینه که تولگا به بچه‌های کم سن و سال مواد بفروشه ولش میکنه که بره. بعدم به قدیر زنگ میزنه و میگه بیا هتل کارت دارم. یکم بعد که میره پایین میبینه که قدیر نشسته داره آواز خوندن نیسان رو تماشا میکنه. بهش میگه چرا خبر ندادی که اومدی؟ قدیر میگه منتظر تو بودم. گفتم به صدای خانم محترمم گوش بدم. چند وقت پیش دعوتم کرده بود. قرار بود بیام اینجا. واقعا صدای خوبی داره ها. اشرف میگه کی دعوتت کرده بود؟ قدیر میگه چند وقت پیش که سوار ماشینم شد دیگه. تو چی میخواستی بگی؟ جنسای نصرت رو بهش دادی؟ ببین من دارم با این آدما کار میکنم. واسطه گری میکنم ولی تو داری کار ما رو خراب میکنی. اشرف میگه خب باهاشون کار نکن قدیر. من بهت کمک میکنم. اونا دشمن ما هستن. قدیر میگه به لطف تو دوستی برامون نمونده. پرنده‌ای در حال پروازم دشمنمون میشه. بعد از اینکه نیسان آنتراکت میده، قدیر دعوتش میکنه که بشینه سر میز و
اشرف میگه نه نمیشینه، برای امشب دیگه بسه، جمع کن برو. وقتی نیسان میره توی اتاق میبینه که خواهرش داره ناراحتی میکنه و دلداریش میده. به چیدم زنگ میزنه و از چیدم سوال جواب میکنه که چرا خواهرم هنوز ناراحته. چیدم میگه خواهرت امروز یه گندایی زده که دارم جمعش میکنم. ما با همدیگه یه قرارمداری داریم، حواستو جمع کن چون که دارن راجع بهت تحقیق میکنن. افرام میاد به نیسان میگه آبجی تو رو خدا از اینجا بریم. نیسان به اشرف زنگ میزنه و اشرف جلوی قدیر گوشی و جواب میده و میگه بعداً صحبت میکنیم. توی ایست بازرسی جلوی ماشین ایرماکو میگیرن و عاطف هم سعی میکنه که بره از توی ماشین پرونده ها رو برداره که ایرماک متوجهش میشه و میگه هی شما حکم تفتیش دارین؟ اگر ندارین نمیتونین دست بزنین. فکر میکنم که تو دستیار چیدن بودی. عاطف هم نمیتونه پرونده ها رو بدزده. اشرف و قدیر با همدیگه میرن سر قرار با نصرت که جنساشو بهش تحویل بدن. اشرف به نصرت میگه ببین من شنیدم که این جنسا رو اینجا پخش میکنی. ببین ما هم فرشته نیستیم، قاچاق میکنیم، قمار میکنیم، پولشویی میکنیم، ولی هیچ یتیمی کار مواد مخدر انجام نمیده. برای حرفاشم دائم قدیر رو شاهد میگیره و قدیرم تایید میکنه. نصرت میگه ببین بچه خونگی، تو نمیتونی هر غلطی بکنی بعد بیای اینجا برای من خط و نشون بکشی، بعدم درس اخلاق بدی. خریدار راضی، فروشنده هم راضی. فرق تو با من چیه؟ اشرف میگه من میذارم کسایی که خیلی پول دارن قمار بازی کنن، اما نمیرم برای بچهای دبیرستانی بساط بزنم. آدمای جوون رو مسموم نمیکنم، خانواده رو از هم نمیپاشونم. آدم بدیم ولی کثافت نیستم. درسته قدیر؟ قدیر میگه درسته. یتیما قاطی این کارا نمیشن. نصرت میگه حالا چیکار کنیم؟ بهتون تقدیرنامه بدیم؟ موعظت تموم شد؟ اشرف میگه تموم نشد. یه فندک میکشه و جنسای نصرت رو به آتیش میکشه. نصرت عصبانی میشه و میگه گفتم میایم اینجا و توافق میکنیم، اما میبینم که هیچ امیدی نیست. اشرف میگه 5 روز بهت وقت میدم که این شهر رو ترک کنی و بری. میره سمت ماشینش و نصرت میگه دمار از روزگارت در میارم اشرف تک که توی مدارس به شاگردا درس بدن. قدیر تنها میمونه اونجا و میگه من نمیدونستم که اینطوری میشه نصرت خان. نصرت میگه مشکلی نیست، حلش میکنی. اشرف میاد جلوی در اتاق نیسان و بهش میگه چرا قدیر رو به اینجا دعوت کرده بودی؟ نیسان میگه تو نمیتونی از من حساب بس بگیری، ما برمیگردیم خونمون. اینجا که اسیرت نیستیم، افرام اینجا حالش بده. فهمیدم هم که داری در مورد من تحقیق میکنی. اشرف میگه چه تحقیقی؟ کی اینو بهت گفته؟ نیسان میگه اونش رو نمیدونم، ولی امروز از امور دانشجویی دانشگاه بهم زنگ زدن و گفتن که در مورد من سوالاتی پرسیده شده. منم به تو شک کردم. افرا جون آماده شو داریم میریم. اشرف خودشو جمع جور میکنه و میگه این پروسه عادیه. ما در مورد کسایی که استخدام میشن تحقیقات انجام میدیم. نیسان میگه وقتی به من اعتماد نداری پس برای چی پافشاری میکنی که من اینجا بمونم؟ اشرف با عصبانیت میره از گردال حساب پس میگیره که برای چی داری تحقیق میکنی راجع به نیسان؟ مگه من همچین چیزی رو ازت خواستم؟ گردال میگه از وقتی که این دختر نیسان وارد زندگیمون شده این همه بلا سرمون اومده، بعدم به خاطر یه دختره داری از من حساب پس میگیری؟ من نمیخوام مثل مسئله چیدم بشه. اونجوری هم منو نگاه نکن، تو معلوم نیست به کی و چی واسه چی داری گیر میدی. اشرف عصبانی میشه و میگه منظورت چیه؟ کیو با کی داری مقایسه میکنی؟ ایرماک میاد و اشرف پرونده ها رو از دست ایرماک میکشه و میبره. نیسان و خواهرش سوار تاکسی شدن و میخوان برن و آدمای اشرف بهش زنگ میزنن که اجازه بگیرن. اشرف میگه بفرستینشون برن، ولی چند ساعت دیگه طوری که نفهمن چند نفر رو جلوی در خونه بذارین. تیم گردال رفتن به همون زمین فوتبالی که برای اون پسر بچه خریده بودن که فوتبال بازی کنن. کنعان نوچه قدیرم وقتی که ناراحتی و پریشونی قدیر رو میبینه میگه ما بیکار ننشستیم، تحقیق کردیم. امشب تیم گردالینا رفتن زمین بازی و اشرف هم نیست و اونا تک و تنها موندن. نیسان و خواهرش میرسن خونه و نیسان به خواهرش میگه تو اینجا رو جمع جور کن و غذا بپز، منم برم به چیدم زنگ بزنم. اشرف میاد جلوی خونه نیسان و سراغ نیسان رو از افرا میگیره و افرا هم از دهنش میپره که رفته پارک. بعدم زنگ میزنه به خواهرش و خبر اومدن اشرف رو بهش میده.
اشرف میرسه پارک و به نیسان میگه باید راجع به یه مسئله مهم صحبت کنیم. قدیر به آدمای نصرت خبر داده و آدمای نصرت هم رفتن به زمین فوتبال. نصرت بهشون میگه باید پروبال اشرف رو بشکنیم. هیچ کس از اونجا زنده بیرون نیاد. بعدم رو میکنه به قدیر و دوباره بهش پیشنهاد همکاری نصف نصف رو میده و قدیر هم میپذیره. نیسان به اشرف میگه تو پرونده ها تونستین چیزی پیدا کنی؟ اشرف میگه نمیدونم، باز نکردم ببینم. ممکنه که در حقت بی‌انصافی کرده باشم. علیرغم همه چیز کنارمون موندی، شاهد خیلی چیزا بودی ولی نرفتی به پلیس بگی. چیدم میرسه به پارک و به نیسان پیام میده که من اومدم. نیسان میگه من برم خونه، افراد تنها مونده. اشرف دست نیسان رو میکشه و بعد پشیمون میشه و میگه باشه برو. وقتی میخواد اشرف بره، نیسان هم دست اشرف رو میکشه و برش میگردونه تا چیدم و نبینه و لبهاش رو میذاره رو لبهای اشرف. اشرف هم از این بوسه استقبال میکنه و چیدم هم از پشت درختها با ناراحتی شاهد این ماجراست. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرت اگر اشرف پرونده رو باز کنه و بفهمه که نیسان همون رویاست چه واکنشی داره؟ تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.